بسم الله الرحمن الرحیم. امروز ما و شما شاگرد عزیز ایره میخوانیم اگر ما یک پن درایو رو در کامپیوتر خود وصل کنم. سعی کنیم که ما یک پن درایو در کامپیوتر خود وصل کردم. این درس رو میخوانیم که چطور ما و شما در امو پن درایو خود یک عکس دلخواه خود را انتخاب کنیم. سعی کنیم که ما اینجا یک عکس انتخاب کردم، اما ایره ما میخوایم که حالا چیکار کنم. حالا میخوایم که ایره فرمت کنم. ایره من میخوایم فرمت کنم و امروز درس ما و شما همی باشه که ما و شما چطور بتونیم که در یک درایو خود، مثلا انمی درایو دیره ما انمی قسمت جای نظمی آیکن ما بتونم که چیکار کنم. ها اینم کمپلیت شد. جای نظمی ما بخوایم که یک عکسی، مثلا عکس خود را، مثلا عکسی دلخواه خود را در قسمت بیاریم یا در درایو سی قسمی یک عکس رو بیاریم. حال چیکار میکنیم؟ ما آمدم در کجا؟ در بالای تذکره الکترونیکی اینمی یک عکس رو گرفتم. اینمی قسمت گفتم ادیت. سعی کنین ادیت. اینمی عکس حالا باز شد. ما گفتم اینمی قسمت آمدم، ما گفتم سیف. این رو به اسم بیت مپ یا به پسوند بیت مپ سیف کنین در صفحه دسکتاپ به نام یک، مثلا هر نامی رو که شما دادین این رو بگین که چی سیف و دیگه از اینجا هم بیرون شد. سعی کنین که امی عکس همیالی به نام یک چیکار شد؟ در صفحه شما ظاهر شد. حالا چیکار کنین؟ حالا بیاین اینجا نوتپد را باز کنین. اینجا نوشته کنین که آتو رن. بس پس امی قوس رو بسته کنین، یک دنه انتر کنین، نوشته کنین که آیکن فاصله و اینجا نوشته کنین یک و اینجا نوشته کنین که دات و اینجا نوشته کنین که BMP و ایره چیکار کنین حالی؟ و ایره بیاین سیف کنین. زمانی که ایره سیف کردین ایره چیکار منین؟ در صفحه دسکتاپ اینمینج در فایل نیم سعی کنین که دارای یک اکستنشن هست. مثلا ما و شما جور کرده بودیم مثلا song dot bit بود، نه یک اکستنشن بود که به نام یک اکستنشن بود که به نام دات بیت بود. اما ما و شما امروز این پس به امو اسم چی؟ به اسم از امو آتورن چیکار منیم؟ ما و شما این پس به امو نام ایره چیکار منیم؟ یعنی نام گذاری منیم. اگر اینجا اگر آتورن مثلا اگر نهای سپیلینگ بلد نبودین چیکار کنین؟ از روی اینمی قسمت نوشته کنین، دو صفحه را باز کنین، نوشته کنین که آتورن. حال فکر کنین ما بلد نیستم. اینجا نوشته کنین آتورن، نوشته کنین دات چی؟ اینجا دات بیت نیست دیگه، این دفعه اینجا دات INF هست. این چیکار کنین؟ این سیف کنین. ما شما از او پیش به نام چی سیف میکردیم؟ به نام بیت بود، نه؟ حالا به نام INF یعنی انفو. این چیکار کنین؟ این انتخاب کنین و ایرم انتخاب کنین. کنترل زد خود بگیرین، انتخاب کنین، کنترل ایکس کنین. زمانی که گفتین کنترل ایکس بیاین PC رو باز کنین و اینمی قسمت این چیکار کنین؟ پیست کنین. زمانی که قسمت رو پیست کردین سعی کنین که و این قسمت پیست کردیم. و حالا چیکار کنین؟ شما سعی کنین که در قسمت کدام عکس نمده شما یک بار امی پن درایو خود یا امی فلش خود رو چیکار کنین؟ از کامپیوتر خود بکشین، پس به پورت کامپیوتر خود رو دوباره وصل کنین. زمانی که وصل کردین سعی کنین که اتوماتیکلی اونمو عکس در اینجا چی شد؟ ظاهر شد. و سعی کنین اگر حال ما شما اگر این رو باز کنیم سعی کنین که اونمو یک امو چه آتورانی که بود ما و شما اینجا ظاهر شده و ایمی عکس که بود اینجا ظاهر شده. و ما و شما باز زده درس‌های بعدی میخوانیم که چطور هر دو اینجا هیچ نباشه اما یک عکس اینجا داشته باشه.